باشه این سنگ اصلا. یعنی این سنگ در واقع تمام این سنگا رو نگه داشته. آره اصلا تمام وزنای این سنگ اومده رو اینم اومده رو این سنگ اسوانی که اینجا چسبیده به این سنگ زیری. واقعا هیچ مسائلی هم بینشون نیست. درسته؟ دیگه همون چیدمانش جوریه که اصلا بازار قدیمی اون بوده پشت شما یادتون میاد؟ بله. سلام. خسته نباشی. گردوهای همینجاست ها؟ بله گرده انسان. الان اینجا زیارتگاه پیرشالیاره. زندگی ساده ای داشته. حالا آدم عارف و اینا دیگه اینجا پیرشالیار کیست اینجا هم نوشته مثلا معرفی پیرشالیار اینجا. هر ساله هم مراسماتی به خاطر همین امامزاده تو پیرشالیار برگزار میشه. یکیش مراسم عروسی پیرشالیاره که هر ساله چله زمستون برگزار میشه. یکیش هم 15 اردیبهشت وسطای فصل بهار، اونم مراسم کمسا است. درآمیش میان در واقع رقص آره مال زمستونش، مراسم زمستونش آره مال عروسی پیرشالیار. همون دراویشون هم میان ذکر الله رو انجام میدن. 3 روز تقریبا مراسم شب نیشت داره. امامزاده پیرشالیار دیگه ما هممون دوستش داریم. دیگه یه قطب واقعا مقدسیه واسه این منطقه. خیلی هم واسهش احترام میزنن، واسهش میان زیارت. تو گردشگری هر روز میان برای گردشگری هم گردشگران میان اینجا درسته؟ آره دیگه اکثر الله به خاطر پیرشالیار میان واقعا. خب این ساختمونه کی ساخته شده؟ این مرقدشه. این قدیمی بود تقریبا سالهای 70 و 75 بازسازی شده. داخلش که مرقد خود پیرشالیار دیگه اون ورش هم درگاه زیارتگاهه. یعنی یه بنای قدیمی داشته بعد واسه آره اون بنای قدیمیش هم واسه همین سنگی بوده. آره همون خیلی زیبا بود. حالا نمیخوام بگم دستکاریش کردن خرابش کردن. یه چیزی سنتی اینجا بود اصلا ما وقتی میومد اینجا اصلا کیف میکردی واقعا. ای بابا. آره واقعا اینجا یه چیزایی دست اصلا نمونده. اونا رو خراب کردن واقعا. اینجا ما زمان بچگی میومدیم اصلا پشت به اینجا پشت نمیکردیم. اینجوری راه میرفتیم. برای چی میبندن این پارچه ها رو؟ این اولا پارچه‌ای حالا نمیدونم چی بگم این پارچه ها رو. نزورت دارن دیگه درسته؟ آره تقریبا هر کی میاد واسه تبرک اینا میبره این پارچه واسه دوست دارن دیگه. از این پارچه ها میبنده هر کی مثلا نظری داره. به خاطر اینکه نظر شده بشه میگه مثلا 2 متر پارچه میرم اینجا میبندم، یکی میاد ازش مثلا یه تیکه بر میداره به دست میبنده. به جایی میبنده که دردی چیزی داشته باشه تقریبا
حالا اعتقادمون اینه که دوام میکنه، حالا ساکن میشه حالا دردش مردم دیگه همون. اعتقاد دارن دیگه آقا، بله. اعتقاد مردم قابل احترامه دیگه. واقعا. خب اینم بافت بافت اورامانه که دیگه به. پیرشالیار جای قشنگی رو اینجا. چقدر اینجا شهر اورامانه، از توابع شهرستان سروآباد. خدمت تاریخی خیلی قدیمی داره. بافتش خیلی واقعا با ارزش و سنتیه. پلکانی همون جوری، حالا یک قسمتش خلاصه دست نخورده مونده. مسجدش هم سنتیه. حالا احداث اولیش بناش میگن حضرت عبیدالله بن عمر، مسجد حضرت عبیدالله بن عمر، حالا اسمش اینه. بله. اورامان دیگه بعد کی شهر شد اینجا؟ اینجا سال 90 90 تأسیس شده، 91 شروع به کار کردن شهرداری، تقریبا اداره شهرداری شو. خب مردم بعد اینجا بیشتر کاری مشغولن آقای؟ والا اینجا به کار تقریبا، حالا بگم همه کارگری، حالا یه سریشون یه عده کمشون دامدارن. کشاورزی هم اندازه درآمد خلا سالانه خودشون مثلا زیاد نیست. مثلا گردو که یه خورده درآمدش یه خورده درآمد داره، مثلا همون حالا هستش گردو، مثلا باغداریش. دامداری هم هر کی واسه خودش خرابش کرده. پس کشاورزی گردو دارن و بعد دامدارم هستن و دامداری هم دارن. دامداری یه عدالت آره، مثلا کم و بیشن دامدار. بقیه‌شون هم دیگه کارهای کارگری و این اکثر حالا بعضیاشون کولبری انجام میدن. اینجا هم همین چله‌خانه پیرشالیار. بله. چله‌خانه در جایی بوده که عبادتگاه همین امامزاده پیرشالیاره. دیگه چله همون 40 روز عبادت و تسکیه نفس و جسم دیگه فکرم چله. هم از لحاظ جسمی اصلا چیزی زیاد نخوردم مثلا. از لحاظ روحی هم دیگه آره ریاضت. این هم عبادتگاه پیرشالیار، چله‌خانه. این بوده. یعنی ورودیش هم بله. ورودیش هم همین بوده. باشه این سنگ اصلا. یعنی این سنگ در واقع تمام این سنگا رو نگه داشته. آره مثلا تمام از این سنگ اومده رو اینم اومده رو این سنگ اسوانی که اینجا چسبیده به این سنگ زیری. واقعا هیچ مساله‌ای هم بینشون نیست. درسته؟ دیگه همون چیدمانش جوریه که اصلا. یعنی آقای حسین آره. این سنگو برداشته حالا اینو برداریم احتمال داره آره. همش ریزش. همین. مثلا بقیه جای بقیه هم هست، مثلا این سنگ اون تا گذاشته روی این سنگه. درسته. این سنگ. دیگه سنگ‌های دنباله رو مثلا گذاشته، اینا رو هم گذاشته روش. حالا یه جوری چیدمان تاق زده، مثلا تاقی الان هم اینو بعد آجر و خود باسی. پیرشالیار درست کرده؟ دیگه موقع درست شده. یعنی روایت داریم همیشه. آره. اینجا دیگه چله‌خانه پیرشالیار، اینجا جای قرآن و حالا کتاب یا کوزه آب و حالا چیزایی که اینجا دیگه باید استفاده میکرده. آره همین تاقچه مالونه. و اینجا دیگه هم خدمت با همون چه بسا که قدیمی تر از اون چیزی دیگه. اینجا ریاضت میکنه. 1100 سال پیشه. 1100 فکر کنم. همین جاره؟ بله. آقا خیلی جالبه. هیچ یعنی سقفش چی میشه؟ سقفش زمین مسطح صافه. آره بالا سر مسطح. الان جدیدا هم میزوگام شده که مثلا آبینو نچه که قبلا مثلا اینجا. ولی یعنی این چیکه سنگا انگار همه چیده شده. آره دیگه هم از میگم به صورت تاق اومده. اول اینجوری از بون یه خورده سنگای با چیزای دراستر آورده مثلا گذاشته، بعدش کم کم جمعش کرده، این سنگای بزرگ هم گذاشته. حالا اینم شاید یه رمزی باشه. این حالا ما نمیدونیم چی این سنگ. حالا خب ببین به هر حال رمزم ما کاری نداریم، رمزم نباشه این سنگ الان این سنگ به این بزرگی رو نگه داشته. اون اگه بیاد اون اگه برداریم این بیاد پایین دیگه اینا که راحت دیگه هم آره دیگه همش میاد پایین. این ور میاد پایین. حالا چه
گذشته از بحث معماری چه حکمتی توش بوده؟ واقعا آره یه حکمتی هم توشه از لحاظ بسیار. عرفانی و خب مهندسی دوستان و ما یه ورودی خیلی رنگی داره که از اینجا حالا نمای سنتی اورامان همینه دیگه، با خشکچین بهش میگن. این بله. اولیش از اینجا شروع شده. خب این سقف همین چله خونه است که آره این حالا دوستان صافش کردن، ایزوگامش جدیدن کردن که ایزوگام کرده که مثلا زیاد تخریبات نشه. تخریب نشه. ولی خود این محوطه خیلی محوطه انگار آرامش بخشیه. می‌دونی؟ آره واقعا واقعا احساسی نداری؟ میگم هر روز از زمین اهالی که هیچی، از اکثر شهرهای کردستان، همدان، ایلام خیلی واسه زیارت واقعا میان اینجا. میان اینجا. خیلی هر روز 2 تا مردم مینیبوس. اعتقاد دارن دیگه، اعتقاد مردم قابل بله. احترامه. سنگ کمسای بهش میگن. هر ساله همون تو همون مراسم که گفتم، مراسم کمسای 15 اردیبهشته. مثلا این از این سنگ میشکنن، حالا تیکه تیکه واسه مثلا تبرک میبرن. اون سنگ رو میشکنن. آره. آره واسه نظمیات میبرن. قدیما اینجوری بوده که مثلا داخل مثلا چیزایی که مثلا گردو که جمع میکردن یه تیکش میندازه که چیز باشه، که تبرک داشته باشه، یا مثلا ماست و شیر و دوغ داخل این چیزا میریختن که مثلا چیزش زیاد بشه. حالا اینجوری بشه. خب سنگ کومسا یادگاری از درخواست درویش کومار از حضرت پیرشالیار برای دعا جهت افزایش شیر دامهایش بوده است. بله و هم. پیرشالیار سنگ کومسا را که در جوار مرقد درویش موسی قرار دارد تبرکاً قسمتی از شکسته آن را به درویش کومار داد تا در ظرف شیر اندازد و از آن تاریخ تا کنون دامداران برای افزایش شیر از این سنگ شکسته آن را هر ساله در این روز به تبرک میبرند. همون دیگه این اطلاعات داره خودش. بسیار عالی. خب کجاست این سنگه؟ از اون ور شما بیان. اینه؟ سنگ همینه. سنگ همینه. بله. خب این چیز اعتقاد مذهبیشه، شاید اعتقاد مثلا هر سال از این تیکه علت علمی هم داشته باشه. میدونی این سنگ ممکنه اصلا اون شیر رو حالا آره شاید هم نه دلیل علمی شاید داشته باشه. به هر حال این طبیعت دیگه. حالا مردم مثلا وجه مذهبیشو در واقع بلدش کردن. همین سنگه. آره همین این قدی مثلا این حتی این قدی هم کافیه. آره همین قدی جوی باریکتر حتی داخل شیر و مثلا بسیار عالی. والله اینا تو توسعه گردشگریش حالا اینجا اورامان چیزای گردشگری چیزای سنتی خیلی داره، ولی مثلا هیچ کی اینا رو نمیدونست تا مثلا 15 سال پیش تقریبا. حالا یه جرقه زد اینجا دیگه، یواش یواش مردم حالا بعضی از این جوونا رفتن به سمت نمایش صنایع دستی اینا. دیگه الان بگم مثلا اکثر درآمد الان این جوونایی که الان تو اینجا هستن، تو شهر هستن، اکثرا صنایع دستیه، فروش صنایع دستی. حالا هم خدا را شکر گردشگرا هم به این سمت اینا هم دارن دیگه، بومگردی، خونه اجاره‌ای به طور آره بومگردی هم. حالا اکثرا خونه هاش اینجا هم بومگردیه. مثلا هر کی واسه خودش 1-2 طبقه اضافه داره واسه بومگردی اجاره‌ای به همین گردشگرایی که میان اینجا. حالا 2-3 تا هتل هم جدیدن ساختن و رستوران. و قبلا میگم 15 سال پیش از این خدمات اصلا نبود تو شهر اورامان، ولی یواش یواش توی همین صنعت گردشگری داره ساخت میشه. باف داره. تقریبا قسمت اصلیش از سنگ، نماش هم سنگیه دیگه. پنجره های تاشوهای تقریبا اندازه با یک اندازه باشه. قدیما اینجوری بوده مثلا. رنگ آبی هم حاکمه در واقع. آره رنگ آبی و سبز هم تقریبا رنگ دیگه اورامانه. ما پنجره حالا ما هر سال سنگ هم به این جهت استفاده میشه که جزء مساله بومی هم اینجاست دیگه، زیاده. آره دیگه سنگ آره هم مساله بومه، هم دیگه با ساختار اورامان دیگه سنگ میخوره. حالا نه آجر نه سفال اونا که نمیشه. بفرمایید بریم به سمت پارک بافت سنتی. حالا ببینیم 1-2 نفر از اهالی رو میتونیم پیدا کنیم که توضیحاتی بدن. بسیار عالی. بفرمایید.
الان ما داریم میریم در واقع راهنما به سمت بافت به سمت بافت سنتی اورامان، به سمت مسجد، بله به سمت قلعه تاریخی اورامان اون بالاست. این ما قله بهش میگه قله تخت ثانی. یه پادشاه بوده اینجا، پادشاه سان بهش میگفتن. بله. حالا اون تخت رو نامگذاری کردن به اسم همین پادشاه. تخت پادشاهی بوده در واقع. بله تخت پادشاهی، تخت ثانی، پادشاه سان. دیگه شهر اورامان هم حالا میگن اینجوری روایت میکنن که به خاطر همون نام شده شهر اورامان. اورامان تختش به خاطر همون. بله بار شهرداریه. بله اون حالا باید چرا حالا تقسیم کنیم تا ارگان داره بیشتر کار میکنه. احوال شما خوبی؟ سلامتی؟ خب بریم بفرما بریم کوچه دور بزنیم. مسجد. خدا نگهدار. باشه زنگت بریم. این داخل بافت. اینجا داخل بافت محدوده بافت با ارزش اورامانه و بریم به سمت مسجد قدیمی مسجد قدیمی اورامان. اون قدمتش چقدره؟ اونم 1400 سال پیشه دیگه. ما گفتم یعنی همزمان با ورود اسلام هست. بله. بناشو عبدالله بن عمر بله انجام داده، حالا به اسم همون عبدالله، حضرت عبدالله بن عمر هنوز اسمش همونه. بفرمایید. بله. بریم جالبه، بریم ببینیم مسجد. الان در واقع این کوچه در واقع ما از رو سقف خونه مردم داریم میریم. درسته. حالا قدیما اینجوری بوده دیگه، سقف خونه جلوی حیات خونه پشتی میشه. مثلا حالا این دم خونش بله باید بیاد رو این، مثلا این هم سقف خونه پایین. از خونش بره بیرون یا بیاد بره داخل. دیگه معبره اکثرا رو پشت بامان بوده. کم کم زیبایی این کوچه ها داره میاد بیرون. به به. مسجد و بافت و خب مسجد کجا میشه؟ مسجد زیبایی. خب این نماکاریاش که دوره مرمت شده دیگه، درسته؟ آره این مرمت شده. آره مال 25 سال پیش این نما. نه همینجوری بود، حالا به خاطر استحکام اینا سیمان اینا زدن که خورده. از بنا چیزی داریم که همون قدیمی باشه، مثلا 1000 ساله باشه، چیزی مونده باشه؟ بنای قدیمی مثل دری یا مثلا چیزی یا نه؟ اینجا فکر نکنم. نداره. ولی خونه خود امامزاده پیرشالیار گفتم که اونجا خونش قدیمیه. الان اونم شاید از بریم داخل یا نه، از داخل بافت بریم اون. نه داخل بافت نور هست بگیریم. حالا اون داخل که میشه گرفت. بعد چه جالب مردم آقای خسروی مثلا غروبا و زورا میان رو پشت بومه. آره دیگه اصلا تفریحگاهشون همینه. مثلا خانم‌ها با هم واقعا هم قشنگ هم هست. یک دوتا میشینن صحبت میکنن، درد دل حالا همه جا هم رصد میکنن. آره واقعا دیگه دید خوب اونجا. الان اون خیابون اصلی که ما اومدیم بالا، بله خیابان به سمت پایینه و اینم فاصله ما که این بالا هستیم. تک و توک این درختای این درخت چیه؟ این درخت توته. این درخت توته. آره اینجا درخت توت هم اورامان داره توت و گردو و انار و معمولا توتام انجیر دیگه. این داخل بافت بوده، یه سایه‌ای هم ایجاد می‌کرده برای اکثرا. آره واسه هم سایه هم توتش واسه اکثرا میگه
درختی تو باسه خیرات مثلا میکارن. آها. یه سر راهی مثلا هر کی بیاد بخوره مثلا. راهگذر میتونه ولی از... الان اینقدر گرون شده دیگه این هم نمونه. نه همین هم نمیذارم. واقعا. من دقت میکنم خانه مسافر یا خونه برای اجاره اینا زیاده، بس مشخص گردشگر خوب میاد اینجا. نمیاد، خیلی گردش میاد اینجا. این از خونه های خیلی قدیمی اینه. این بازار تقریبا قدیمی اورامانه. اینا بازار قدیمی اورمان. این در بازار بوده اینجا. حالا دیگه مغازه و سوپرمارکت ها این ور بوده. الان تقریبا قصاص شده رفته به سمت خیابان‌های اصلی و اینا. اینجا یه خورده از رونق افتاده. لحظه ببینیم بچه‌ها رو ببینیم بچه‌ها. هم شهربازی. این هم در واقع کار شماست دیگه، کار شهرداریه دیگه. بچه‌ها سلام. سلام نانتا. خوبی؟ داری بازی می‌کنی؟ نگیره. نیفتی. یکی از میوه‌های اصلیه. حالا داره دیگه دم حیات خودش. یه اناری، انجیری، گردویی، انگوری حالا. آره چقدر درختش قشنگه اینطوری. واقعا. بعد آقای خسروی خوب امانت داره این. روستا ببخشید شهر چقدر جمعیت داره اورامان تخت؟ جمعیتش الان من دیروز تقریبا استعلام گرفتیم 3600 خورده ای بود. 3700 نه جمعیت داره. آره. بعد این جمعیت ساکنن یا موقتن یا چی؟ نه اینا دیگه ساکنه. پس بنابراین بیشتر هم میشه. طبق خانوار بهداشت تقریبا اینو ما گرفتیم. یعنی ممکنه بیشتر هم باشه. آره بعضی وقتا سیار هم از شهرستانا میان. حالا رفتن اونجا مثلا بعضی وقتا آره میرسه به 4000 5000 هم میرسه. با چیز در تابستان حالا بهار اینا که گردش بعد از نظر زیرساخت بله بفهم. از نظر زیرساخت چی دارین مثلا؟ سلام. خسته نباشید. همون نظر خاص نی. خبراتت. بیمارستان مرکز بهداشتی زیرساخت والا یه درمانگاه داریم. نه بیمارستان اینا که بیمارستان نداریم. درمانگاه تقریبا شبان روزی هم نیست الان. زیاد هم تجهیزات آنچنانی هم نداره. ان شاءالله مسئولین. خب این بس یکی از مشکلات این منطقه اورامان تخت همینه. آره واقعا به خاطر حالا پزشکش مثلا خود شرایط اورامان زیاد اینجا نمیاد ساکن. یعنی پزشک کشیک هم نداریم؟ آره دارن چرا؟ کشیک دارن. سلام. شاید خوب اینا داشتن لباس میدوختن. آره دیگه اینجا خیاطیه. خواهی برگردیم دیگه اینجا میریم میخوریم به چیز. ببینیم خونه رو هم ببینیم. مدرسه تا چه مقطعی داره؟ راهنمایی دبیرستان. دبیرستان هم داره. دبیرستان هم داره. داره. سلام. این استاد محمد امین. خوبی استاد محمد علی. حال شما خوبه؟ حالت باشه. خبرات. خاصنی. قربانت. خبرات. اکثر صنایع دستیشو میسازن. بله خونه رو؟ صنایع دستی رو. صنایع دستی رو. میخواد بریم برگشتنی. دکانکت کارا و میپیلید. الان میریم مغازه؟ خب میایم پیشت حتما. الان برمیگردیم. ولی صاحب گیره نبود. نه ایسا الان میمیم 5 دقیقه تر. پنجرهای رنگین، نردهای رنگین قشنگه. این خونه خیلی قشنگه. هم نماش هم داخل سنتی در ساختن. این هم چیزه. کارون فرنگی پرورش اورامانه. ولی خب ماشاءالله شهرداری وظیفه خودش خوب انجام داده. با تمام توانش دارن کار میکنن. بله من توجه کردم کار کردن سخته واقعا. این سطح‌های آشغاله. سلام. آره. اینم بچه‌ها که عاشق فوتبالن، همه لباس رونالدو. بله. بخوای بریم به این بازار سنتی تقریبا. سلام علیکم. سلام. الطاووس خاصم. خبراته.
اینجا بازارش ها؟ اینجا بازاره ولی یه خورده کثافه دیگه نه اینقدر. بیشتر مغازه آره اونجا رفتن به سمت این برجه غیبی بینی اینه رو. خب این قسمت در واقع این بازار قدیمی اینجا بوده. آره درسته؟ محلی بازار قدیمی شهر اورامانه. یعنی اینا هر کدوم آقا چیزی آره مغازه نه هستن الان نیست بستن دیگه رفتن. من فکر کنم بیشتر مثلا بزرگتر شد یا شهر شد بیشتر بازار اون پایین لب جاده به خیابان اصلی رفت. اینجا واسه نیازهای کوچیک و اینا مثلا یه میوه فروشی. خب سلام. سلام علیکم. سلام. الطاوش سلام. سلام. خدا وفق خسته نباشین. حال شما خوبه؟ حال شما خوبه؟ خوبید انشالله. من مهدی ابراهیمی هستم، فرزند محمد ابراهیمی. آقای ابراهیمی عزیز. بله. آقای ابراهیمی از این عروسی پیرشالیار چیزی خبر داری؟ از این عروسی پیرشالیار بله. برای ما توضیح میدید چیه داستان؟ از قدیم گفتن پادشاه اصفهان بوده، دخترش مریض بوده، هیچ کس نتونسته درستش مریضیش درست کنه. به دست دایره وزیرش گفته از کردستان یکی است اونجا، از کردستان یکی است بله. این درست مریضیش درست میکنه. اونم وصیت کرده به دست وزیرش، گفته اگر درستش کنه همونجا عقلش کنه. هر کسی که بتونه شفاش بده به عقد همون در میاد. بله. آمدن تو یه روستا از تشسیلین، اونجا یه خود نفسی کشیدن دختره یه حرف زده، یا گفته گرسنه یا یه صدای زده، اونجا یه مقدار خوب شده. از اونجا آمدن اون ور روستا بله. اورامان تا آمده اونجا کاملا خوب شده. بله. آمدن خدمت پیر، اسمش مصطفی، پیر مصطفی، سید مصطفی، لقبش پیرشالیاره. آمدن گفتم این دختر شما شفا شدی خوب شدی، وصیت کردن باید عروسی کنن. به قولت پایبند باش. قولش پایبند. اونم فرموده این دختر پادشاه به درد من نمیخوره، من یه نونی میخورم، اصلا اونا نمیخورن. نون آوردن حتی من همجوری شنیدم نونه های قدیمی که هیچ نداشتن. نون بلوطا. آره. با بلوط میساختن. حتی گفتن دختره نونه را نصف کرده، گفتش اینش الان میخوریم اون نصف بعدا میخوریم. قبول کرده اونجا ازدواج کرده. مقدس داره پیر اهل روستایی بودن، یکی پیاز برده، یکی سبزمینی برده، یکی مثلا گندم برده. کمک کردن بله. همونجوری یه عروسی واسش، عروسی کردن واسش. پس عروسی هم کرده با پیرشالیار. عروسی کرده، عروسی کرده. اون موقع عروسی کرده فرمود این عروسی هر سال ادامه داره، روز به روز هم بیشتر میشه. همون زمان خودش فرموده هر سال همون تاریخ ادامه داره، روز به روز هم بیشتر میشه. همون طور خودش فرموده. الان تمام جهان میاد اینجا عروسی. قبلا همین روستا بود، 5 تا روستا بود. کی عروسیه؟ 45 زمستان. تو بهمن ماه میگیرن. آره بهمن ماه، 12 بهمن ماه، 15 بهمن ماه همون و همه جا از همه جا دوستاش شما پنجشنبه عروسیشه. آره عروسیش میگیرن جای عروسیش ادامه میدن، هر سال به سال هم ادامه داره. خیلی چیزا، خیلی اتفاقا هم میفته، هیچ چیز نمیشه. مردم اینجا اعتقاد دارن بهش. آره مردم اینجا اصلا پارسال پیرسال یه دونه افراد کرمانی آمده بود، کرمان. بله. آمده بود عروسی، رفته بود بالای درخت، از 4 متر به بالا افتاد پایین. افتاد پایین، بردنش بیمارستان. بیمارستان تر رسیده بیمارستان، خودش خوب شد. برگشت فردا شبش آمد اینجا سخنرانی کرد. من دیروز افتادم، کلم شکسته بود، کمرم درد میکرد، نمیدونم
الان حال حاضر من شب این پیر آمده خوابم یا یه چیزی گفته بود من تصویرش ندیدم. بسیار عالی. خوب شده. الان انتقال کرد هم خیلی انتقال دارم بله. دست شما در نکنه. ممنونم. خیلی ممنون. خیلی خوب صحبت کردی. آفرین. آفرین بر شما. تشکر. اون بازار قدیمی اون بوده پشت شما یادتون میاد؟ بله یادم میاد. بله. واسه تو بازار قدیمی چیا میفروختن؟ چی داشتن؟ والا همه چیزا میفروختن. بوده این گندم میفروختن اونجا. همه چیزا بوده اون زمان کم کس مربوط چیزا نبود اینجا. این مغازه و جاده و اینا نه. اینا جدید. بازار اصلی اون پشت منزل. پشت مازاد. تمام شد. من اینجا بالادم. بعد شما خودتون چیکار میکنید؟ کشاورزی میکنید؟ والا ما هم کاریگری میکنم هم کشاورزی داریم کمی زیادم نه. کشاورزی خوبه اینجا؟ والا چی کشاورزی داره؟ گردو داره؟ گردو داریم. همه چیزا داریم. و کشاورزی کمه بس. بله. زیادم نیست. شکر به خدا. بازار به طرف مسجد جامع، مسیر داخل بافت بله. و بافت پلکانی و یکی از قسمت‌های قدیمی بافت اورامان. سلام بچه‌ها. مثل قدیما بچه‌ها همش او بچه‌ها رونق کوچن دیگه آقا. رونق واقعا بچه‌ها جالب تمام کوچه پس کوچه ها با سنگای آره با پله سنگی و فرش سنگی انجام شده. نه پله‌های خوبی یه هم اکثر زدید گل و ماشاءالله. اینا خسته کننده هم نیست یا نه مسیرش یه خورده شیبش کمه اینجا خوبه. این جریان این فلاکس آب چیه؟ گذاشتم برای آره هر کی تهنش بشه یه مال خیرات حالا آفرین. اکثرا پیرمرد و پیرزنا از این هم میخورن دیگه ثواب صاحب فلاکس. به اصطلاح صاحب. بریم یه آب بخوریم. آمین. قابله سنتی. سلام. سلام دیگه شنیم. حالت خواست. احوال شما خوبی؟ سلامتی انشالله؟ باشه نیست. هنوز چیز میگه تو روز اینجا قابله خبر میکنن هنوز نه؟ اینجا دیگه نه دیگه. حالا دسترسی تا 5-6 سال پیش بود ولی الان دیگه بیمارستان. آره درسته ولی خب دسترسی بیمارستان آره نباشه اینا. آره واقعا تو کوهستان جای گیر کرده باشه اینا کارشون انجام میدن. خیلی خوب انجام میدن. اینجا هم خیلی از این قابله‌های خوب و داشته واقعا. بعضی از این قابله‌ها اینقدر تشخیصشون خوب و درسته. ولی خب هر چیزی سر جای خودش دیگه. این از دربای قدیمی اورامان این. با حلب و چارچوب چوبی اینم که همین. ولی من دقت کردم از آهن هم استفاده کردن. یا حلب بیشتر استفاده کردن. درسته؟ قدیما از چوب و حلب بود داره. یواش آهن اومده آلومینیوم الان پی وی سی و بریم به سمت کارگاه استاد محمد امین. خب از سازنده های تقریبا صنایع دستی اورامان. به به. بعضی هاشون حالا به به. بفهم. شانه لتره حالا چیزای دیگه هم الان اینجا دارن کار میکنن؟ به به. شاهین به قضایی شاهین. سلام. خدا قوت. سلام به قضایی. خسته نباشی.
خیر با یا خو باشه شانش لازم میانی بابا تماشاش هاش کرو بیزه ماشو چش اینا چه دستو چیوی تاس این دست آلی ما هنی ما برو بیا سادی ما برو شا این دستا برای بیل و چیزه آره این دستا بیلو کلنگ رو اخت بیلو حالا اکثرا اینه سر رو آه اگه یه چیزی بهش میگیم من لتره بهش میگیم به این شونه ها خیلی شونه های بیارش بیرون ما چند تا بگیریم ازش این شونه چوبی ها به پس هنوز درست میکنه آشپزخونه چمچه تاوز آره کفگیرهای چوبی چش داره این چوبیه که باش میزنن سرمه میزنن به آره این فکر کنم مثلا چوب چیز خاصی باید باشه چون هر چوبی نمیشه برای چه حساسیت چش اینه چه همه می چه چش وشکه چه هزمه جان چه درخته وان کلا یه 5000 نه چه درخته چه درخته ها اینه چه درخته وان انا هنا انا وامينه آها بادوم درخت وامينه اینه ککوینه اینه دسمو دانی ناروان الان همین رو داره درست میکنه درسته؟ اینه چه واسه کارو هنو پیشو دست سر بری آنی گرانترینی ماسی بابا رو تماشات چشی نه چا آها اینه چرا چانی نی این هم همونا درخت این شونه تخت گرفت آبادان سادی خیلی قشنگه اینا کاره قشنگی طبیعی هم هست یه بیانه بخوام برم آخرا ببینم تو اگه ایسا سر لوان
خب ما همچنان در اورامان تخت هستیم، اومدیم برای صبحونه. اینجا این قهوه خونه اسم حسنگاله که خیلی با صفحات. حالا نشونتون میدم از این ور، ببینید اینجا رو. خوشی تو چرا صحبت نمی‌کنی؟ سلام. خدا قربان. خسته نباشی. میگن اورامان و کبابش. اورامان و کبابش. اینم کبابی حسن قاری. به به به. چیه داستان این کباب اورامان؟ والا نمیدونم چی میگن. من فکر کنم فقط منصف بودن هست، درسته؟ منصف بودن، مثلا چیزی مخلوط نمی‌کنن، داداش وجدان دارن. گوشتشون گوشت خالصه. گوسفندی هم هست دیگه. آفرین. محلی همینجا هم هست دیگه، به خاطر نه گوشت رنگش مشخصه ماشاءالله. تازه و خسته نباشی. گردوهای همینجاست ها؟ بله گرده انسانه. حالا ما خشکبار که کلا مال همینجاست، از گردو، تمش، روبنار، توت، کشک، کلا مال همینجاست، همین اطرافه بگم. محصولات همینجاست. بله محصولات یا روستای اطراف. بله. بعد کار صنایع دستی هم دیگه، کار چوبیشو که بله. چوبیشو که بیشترشو من خودم انجام میدم دیگه. ما تو فصل زمستان و پاییزمون چون که مسافر کمتره. بله مسافر کمتره و منطقه‌مون یکم کوهستانیه دیگه، شرایط اینو میشونی پای صنایع دستی. بله دیگه کارهای چوبی مثلا لیوان و کاسه و قندون اینا رو خودم درست میکنم. کار تخت گوشت و اینا دیگه. بقیه‌اش هم مثلا کیف و بعد میخک و اینا رو مثلا زنا درست میکنن. کلاهای محلی رو داریم، اونا کار زناست. اینا رو به من توضیح میدی آرش جان؟ از اون جانم. این مثلا اینا مثلا کلاهای که خانوما میذارن، درسته؟ بله اینا خانوما میذارن، خودشون هم درست میکنن دیگه. میاریم اینجا میفروشیم، رو لباس کردی استفاده میکنم. اینا هم روسریای منگوله داره، گیوه زنونه هستش. این گیوه زنونه است. بله اینا زنونه است. فکر قشنگی شده. بله. یه خود رنگی‌تر و ظریف‌تر و یه آره گلی هم روش کار می‌کنن. روش انجام شده و خاطر هم مثلا خیلی قشنگتر شده. بعد گیوه اصل هم داریم که کار همینجاست. کارهای مثلا ارغوان بافی هم که کلا کار اینجاست. ارغوان بافی شما به چی میگید؟ به این ارغوان بافی به این سبدا، مثلا این سبدا جای نون مثلا کاربردهای زیادی داره، از قدیم استفاده کردن. الان هم همون جای مختلف، جای مثلا آجیل میشه، بله جای آجیل، جای میوه. بعد این چوبش چیه آرش جان؟ چوب ارغوانه دیگه. درخت ارغوان شما؟ بله درخت ارغوان همین کنار رودخونه ها بیشترشون هست. یعنی همین درخت هم اینجا پیدا میشه؟ بله کلا همینجاست. یعنی در واقع از متریال طبیعی اینجا استفاده داریم میکنیم. بله دقیقاً. عالیه. آرش اورامانی‌ها چرا اینقدر خوشرو هستن، چقدر خوش صحبت هستن؟ چرا نظر لطفتونه، ولی کلا این منطقه اینجوریه، یعنی مسافرای زیادی از اطراف اینجا میان، از مثلا همه کشور، استان‌ها، شهرستان‌ها میان
ما در در خدمتشون هستیم. پس گردشگری تاثیراتی گذاشته؟ بله تاثیرات خیلی زیادی گذاشته. الان مثلا بحث خونه باشه، خونه سویت‌های اجاره‌ای، بعد کلا گردشگری یه جوری حالت زنجیره‌ایه، به هم وصله. آفرین. الان وقتی مسافری گردشگری میاد اینجا از من خرید میکنه، منم مثلا محصول بیشتری نیاز دارم، میرم از کشاورزا میگیرم، از خشکبار و صنایع دستی و کارهای چوبی و اینا. پس این یک گردش زنجیره‌ای بله. به هم متصلن که همه درگیرش هستن.